به درودی دل خود گرم کنیم و چه زیباست کنار یاران. مجموعی از اشعار محمد سلمانی. آنقدر از مقابل چشمان تو رد شدم تا عاقبت ستاره شناسی بلد شدم. منظومه‌ای برابر چشمم گشوده شد آن شب که از کنار تو آرام رد شدم. گم بودم از نگاه تمام ستارگان تا اینکه با دو چشم سیاهت رصد شدم. شاید به حکم جاذبه، شاید به جرم عشق، در عمق چشمهای تو حبس ابد شدم. زیبای من آیینه تنها شدنم باش، انگیزه وابسته به دنیا شدنم باش. با من نه به اندازه یک لحظه صمیمی، اندازه در عشق تو رسوا شدنم باش. لبخند بزن اخم مرا باز کن آنگاه، سرگرم تماشای شکوفا شدنم باش. چون اشک بر این دامن خشکیده فرو بار، ره توشه ای از دره به دریا شدنم باش. حالا که قرار است به گرداب بیفتم، دریای من آغوش پذیرا شدنم باش. یک لحظه به شعلای مسلمانیم آویز، یک عمر ولی شاهد ترسا شدنم باش. مگذار که چون پنجره‌ای بسته بمانم، ای عشق بیا معجزه وا شدنم باش. در نگاهت رنگ آرامش نمایان می شود، آه می ترسم که دارد باز طوفان می شود. آرزوهایم همین کاخی که برپا کرده ام، زیر آن طوفان سنگین سخت ویران می شود. خوب می دانم که یک شب در طلسم دست تو، دامن پرهیز من تسلیم شیطان می شود. آنچه از سیمای من پیداست غیر از درد نیست، گرچه گاهی پشت یک لبخند پنهان می شود. عاقبت یک روز می بینی که در میدان شهر یک نفر با خاطراتش تیر باران می شود.